بچه‌ها لحظه ای سکوت کنید. گمانم که درد سر هستم، گمانم که ازدحام شده، گمانم که پشت در است. چیزی نمانده خاطرم از نان مادرم، چیزی به غیر تاول دستان مادرم. تنها اتاق خلوت رویای کودکی شاهانه چادر ارزان مادرم. بچه‌ها لحظه ای سکوت کنید. به گمانم صدای پایی هست، یک نفر نیست، عده‌ای هست بین کوچه سر و صدایی هست. بچه‌ها لحظه ای سکوت کنید. گمانم که درد سر هستم، گمانم که ازدحام شده، گمانم که پشت در است. این دری را که با پرش میزد محترم میشمرد جبرائیل، یا که بر قبض روح پیغمبر با اجازه می آمد اسرائیل. بنگر که مشت میکوبند. اف به دنیای مردم آزار. چقدر آشناست بر گوشم، این صدا را به خاطرم دارم. این همان دست ناجوان مردی است که در آن کوچه مادرم را زد. گوشوارش پر از خوش، پیش چشمم به چادرش باز. این همان دست ناجوان مردی که مرا بین کوچه پیرم پیش من مادرم زمین خورد، پیش بابام سر به زیرم کرد. به در خانه میزنند، خانه وحی، خانه سوره. چشمهایم چقدر ترسیدند، باز افتادم دلش. مادرم اسمت است بر مریم، مادرم افت است بر هاجر، مادرم عزت است بر کعبه. نه فقط کعبه بلکه بالاتر پشت در چه کار کنم؟ من که از خاطرات گریه پرم، من مگر مردم که او برود؟ کاش این بار من زمین پیش چشمان مستر بابا در روی جسمم. صبر یعنی چه این وسط؟ حتما یاد حرف پیغمبر افتاده، یاد روزی که گفت پیغمبر هست تا فاطمه سپرداری. فاطمه یک نفر برای تو نیست، لشکری را به پشت در. یاد روزی که گفت پیغمبر جان تو جان دخترم باش. بعدش اما به مادرم فرمود که حواست به حیدرم. اما یه جوری زدن که وقتی امام حسن بغلش کرد، بلندش کرد، گفت حسن امان من بریده شد، امان جلو بیفت، خانه را میشد. عصاب دست مادر جوان بده. حسن تو چادر مرا به هیچ کس نگو که خوردم زمین.